درس هشتم کتاب vocabulary for IELTS در مورد زمان هست و این زمان خب قاعدتا هم مربوط به زمان حاله و هم در مورد تاریخ میخواد صحبت بکنه. پس اگر توی IELTS چه توی رایتینگ چه توی سپیکینگ سوالی در مورد زمان از ما پرسید چطوری استفاده بکنیم، چه لغات هایی رو استفاده بکنیم که برامون نمره داشته باشه، چه اصطلاحایی خیلی متداوله توی این امتحان و کلا اگر قرار باشه بریم خارج از کشور و راجع به این موضوع ها صحبت کنیم چیا رو میتونیم استفاده کنیم، چیا رایج هستن، چه سوال هایی معمولا از ما پرسیده میشه، چه سوال هایی چه جواب هایی از ما انتظار میره. سلام دوستان، نادیا هستم، به کانال خودتون خوش اومدید. حتما سابسکرایب کنید اگر که زبان انگلیسی و آماده شدن برای آیلتس موضوعاتی هست که بهش علاقه‌مند هستید که این کانال پر این ویدیوها هست و زنگوله رو یادتون باشه حتما بزنید که هر وقت ویدیو جدید آپلود کردم بتونید راحت ازش استفاده کنید. بریم سراغ درس امروزمون. خب مثل تمام درس‌های این کتاب با تمرینی شروع میشه که نظر شخصی شما رو نسبت به یک سوال میخواد. پس پرسیده which of the statements are true for you. are true for you یعنی در مورد شما صادق هستند. A. I wear a digital watch. یک ساعت دیجیتال من میپوشم. پس ساعت مچیش یک ساعت دیجیتال. دقت بکنید wear برای ساعت استفاده میشه، ضمن اینکه برای میکاپ شما باز فعل wear استفاده میکنید همونطوری که برای لباس و اینها wear استفاده میکنید. و اگر آرایش مو باشه مثلا موهامو دم اسبی میبندم I wear my hair in a ponytail. پس برای مو هم wear استفاده میشه or I wear my hair straight. موها رو صاف نگه میدارم. اوکی؟ خب قسمت B I wear an analog watch. analog watch درسته؟ پس میشه مثل این ساعت‌های مکانیکی یعنی اینکه عقربه و اینها داره. I don't wear a watch مثلا at all. اصلا ساعت مچی نمی پوشم، استفاده ندارم. I write important dates on my calendar. ببینید ما میگیم که تاریخ‌های مهم رو توی تقویمم علامت میزنم. پس ما تو فارسی از حرف اضافه تو استفاده میکنیم. یعنی چی؟ اگه قرار باشه به انگلیسی برگردیم میشه این دیگه، ولی توی زبان انگلیسی شما باید از on استفاده کنید. I write it on my calendar. یه صفحه کاغذ در نظر بگیرید انگار روی کاغذ داره یادداشت رو انجام میده. خب تاریخ‌های مهم important dates or چی دیگه بذارم؟ special occasions. درست شد؟ خب مورد بعدی I keep a diary. توی درس 7 این رو توضیح دادم. I keep a diary or keep a journal یعنی اینکه دفترچه خاطراتم رو می نویسم توی دفترچه خاطرات می نویسم. ریکورد کارهای روزانم رو نگه می دارم، یادداشت می کنم. Keep a diary or I keep a journal. پس برای اینکه یادآوری هم باشه ببینید ما دایری داریم به معنی دفترچه خاطرات هست، به معنی خاطرات هست و جورنال هم داریم که به معنی دفترچه خاطراته. گرچه جورنال به معنی ژورنال یا مجله علمی هم استفاده میشه ولی اگر که با ترکیب keep a journal بیاد به معنی دفترچه خاطرات هست. اوکی؟ اگر ویدیو یا فیلم ومپایر دایریز خاطرات خوناشام رو دیده باشید همون قسمت اولش میبینید که دختری داره توی دفترچه خاطراتش یادداشت میکنه و داره میگه من توی جورنالم اینو نوشتم. اصلا از اول تا آخر فیلم کلا در مورد جورنال و خاطره نوشتن و این هاست. I don't use either. هیچ کدوم رو استفاده نمی کنم. Either یا either هر دوتا تلفظش صحیحه. I don't use either. دقت کنید یه دونه منفی و یه دونه مثبت. الان یکی ممکنه بیاد بپرسه چرا مثلا neither استفاده نمی کنیم، چرا نمیگیم نه این نه اون؟ به خاطر اینکه شما توی زبان انگلیسی دوتا منفی نمیتونی استفاده بکنین، اشتباهه. یه دونه منفی یه دونه باید مثبت بیاد. پس اگر فعل منفیه این طرف میشه در واقع مثبت. اوکی؟ خب I am very punctual یعنی وقت شناسم. من خیلی وقت شناسم. I am often
in a hurry. ببینید in a hurry این یک اصطلاحه. I'm in a hurry یعنی عجله دارم، تون باید برم. I'm in a hurry. I am always late همیشه دیرم. خب یا در واقع دیر میرسم. یک اصطلاح اینجا بگم haste makes waste. ببینید معنیش چیه؟ اول اینکه خب معادلش میشه عجله کار شیطونه. خب haste هم معنی همون عجله است، همون hurry هست. خب بعد waste یعنی زباله، یعنی چیزی که دور باید بندازیم. و کلا معنی این اصطلاح اینه اگر عجله بکنی توی کاری اون کارت خراب میشه. پس haste makes waste. مثلا اومدی این کار رو انجام دادی، تایم زیادی رو گذاشتی، این تایمت سوخت میشه مثلا. اوکی؟ خب و در مورد punctual 2 تا اصطلاح داریم، in time و on time. من اینو پاک کنم یکم دستمون باز بشه. پس مثلا این punctual معنیش چی میشه؟ حتما تو کتابای دیگه یا جاهای دیگه اینو خوندین. In time he arrived in time for dinner. He arrived on time for dinner مثلا. فرقشون چیه؟ اگر بگم in time مثل این میمونه که سفره رو پهن کردی همون موقع طرف از راه رسیده، پس سر وقت رسید. ولی وقتی که میگین on time یعنی مثلا یه چند دقیقه جلوتر رسیده، مثلا 5 دقیقه جلوتر رسیده. قرار ما ساعت 7 بوده، 6 رو مثلا 50 دقیقه رسیده یا 5:45 رسیده، پس on time به موقع رسیده. اوکی؟ خب بریم سراغ قسمت بعدی. تمرین 1-2. Listen to 3 people speaking about punctuality. پس 3 نفر در مورد سر وقت بودن یا وقت شناسی دارن با هم دیگه صحبت میکنن. حالا شما باید تشخیص بدین که هر کدوم از اینها چجوری هن. خب سپیکر اول مثلا چه ویژگی داره، چطوریه؟ آیا punctual، always in a hurry یا always late. اوکی؟ بریم سراغ باکس error warning. این ایرورها، این جدول ها فوق‌العاده مهمن. نکته‌ای که داره اینجا میگه جزء اشکالات رایج زبان آموزان هست و ما حواسمون به اینه که این اشتباه ها رو خودمون مرتکب نشیم. We use take time. اوکی؟ مثلا چی؟ مثلا میگیم take your time. Take your time. طرف داره امتحان میده، داره تون می‌نویسه، میترسه زمانش تموم بشه. استاد بهش میگه ببین من بهت وقت اضافه میدم. take your time. نگران نباش، عجله نکن. پس take your time یعنی عجله نکن. خب we use take time in the following ways. take your time یعنی don't hurry یا take a long time. مثلا وقتی میخوای بگی یک کاری خیلی طول میکشه، داره زمان میبره، میگیم که it's taking a long time. It's taking too much time. فرض کنید من دیگه این سرویس رو نمیخوام، من این کار رو نمیخوام دیگه برام انجام بدی. It's taking a long time. خیلی داره طول میکشه. It's taking too much of my time. به این صورت هم میتونین استفاده بکنین. خیلی داره وقتمو میگیره. We can say it took a lot of time یا it took so much time یا it took too much time. But be careful when using long. Okay? It took a long time. این صحیحه و من اینو هایلایتش میکنم. Okay? Yes. خب it took a long time. Right? اما حالا قسمت بعدی it took too long یا it took so long. So too okay هست. اما مورد بعدی مثلا it took too long time نداریم. It took so long time نداریم و اصلا هم قبلا هم اینو گفتم بهتون، اینو یه خط قرمز میکشم، اصلا شکلهای اشتباه رو نخونین. بعضی وقتا ممکنه این حالت اشتباه اصلا تو ذهنتون نباشه، اینو میخونی یک ایده اشتباه هم تو ذهنت میفته. اون اصطلاحایی که درست هستن و من اینجا هایلایتشون کردم براتون، یک جا یادداشت بکنید، حفظشون کنید، تمرینشون کنید، ازشون استفاده بکنید. اوکی؟ We can also say I took 3 hours to get there. یا it took me
3 hours to get there. پس تو جمله اولی ببینید I رو داریم، توی جمله دومی اگر خواستی ضمیر بیاری که آپشنال چون تو پرانتز آورده، اگر خواستی بیاری باید می باشه. اوکی؟ پس اینقدر طول کشید. طول کشیدن رو توی این اصطلاح‌ها یاد بگیرین. پس این تمرین خیلی مهمی بود. خب بریم سراغ مورد 1-3. حالا اون آدیو بود تو تمرین قبلی گوش داده بودین، دوباره گوش کنید و ببینید کدومی که از این اصطلاح‌ها رو در واقع میشنوید و اینا رو توی جای خالی قرارشون بدین. اصطلاحات چیا هستن؟ On time, in time, took so long، خیلی طول کشید. Take my time، یعنی عجله نمی کنم. The right time، وقت درست، وقت صحیح، به موقع. خب میخوایم بگیم مثلا فرض کنین حتما اینو شنیدین این اصطلاح رو، میگه که he was، مثلا میخوایم بگیم فلانی در واقع شانس آورد. خب یعنی پاک کنم کوچولو. خب he was in the right place at the right time. خب شما میتونید بگین at the right time. اوکی ببینید at the right time و in the right place. به این صورت حالا میتونین جای این دوتا رو جابجا بکنین، ولی عموما قانون اینه که اول قید مکان میاد بعدش قید زمان میاد. اوکی پس میگیم فلان شانس آورد یعنی همه چیز براش مهیا بود، در زمان صحیح جایی بود، یعنی به لحاظ تایمی جایی درستی بود و تایمش هم درست بود، برای همین همه چیز براش جور شد، همه چیز براش درست از آب در اومد. پس the right time منظور اینه وقت خوب، زمان مناسب. spend time وقت گذروندن. save time خب مشخصه. lose track of time اینم اصطلاح خیلی مهمیه، یعنی حواسم انگار میخواد بگه ببین حواسم پرت شد، زمان از دستم در رفت، نفهمیدم چه جوری گذشت. I lost track of time گذشتش پس میشه lost. I lost track of time نفهمیدم چی شد، وقت گذشت، وقت تموم شد. time consuming یعنی زمان بر. consume به معنی سوختنه. consume کلن یعنی سوختن، مصرف کردن. اینو من اینجا بنویسم consume. اوکی پس میشه مصرف کردن، سوختن. حالا اگر چیزی انرژی بر باشه بهش میگیم energy consuming که این پایین مینویسم چون فضا هست energy consuming. اوکی حالا اگر که تایم وقت بر باشه میشه time consuming. اوکی حالا فرض کنیم میگیم فلان کار هم وقت بره هم انرژی بره. خب بریم سراغ صورت سوال ها. اگر لغت سختی باشه من اینجا بهتون میگم وگرنه بقیه‌اش رو شما میتونید راحت اینها رو مچ کنید. خب when I surf the net، surf the net کلن اصطلاح، اینو با نارنجی میزنم. surf the net کلن اصطلاح یعنی سرچ کردن اینترنت. خب when I surf the net I often blank. before I often blank قاعدتا اینجا شما یه فعل دارین دیگه. آره خب before I know it یعنی قبل از اینکه متوجه بشم، تا چشم باز میکنم تا متوجه میشم. پس before I know it این یک اصطلاحه، یعنی تا چشم باز میکنم تا به خودم میام. a few hours have gone by یک چند ساعتی گذشته. چند ساعتی گذشته چی میشه؟ a few hours have gone by گذشته. دقت کردید کلا این جمله اول پر اصطلاحه. I tried to make my lunch the night before. میخوام بگم یک شب قبل the night before. اوکی at the weekend میتونید بگین at یا میتونید بگین on، حرف اضافه رو داشته باشید. at the weekend I try to blank with my family. I find writing notes by hand very، یادداشت کردن با دست by hand. اوکی با دست نوشتن به نظرم خیلی چطوریه بنویسیم، مثلا time consuming right وقت بره، خیلی وقت میبره. I find it x یعنی به نظر من اینطوریه، نظر شخصیم اینه که اینطوریه. I believe، I find، I think it is
it is Y. Okay? I find it فلان. از نظر من فلان جوره. We booked a taxi. پس book میشه رزرو کردن. Right? We reserved a taxi. We booked a taxi. به جای تاکسی شما کب هم میتونید استفاده بکنید. اینم هم معنیشه. But it blank to arrive that we were 15 minutes late. Okay? پس این رو جا خالی پر میکنید. Arrive به معنی رسیدنه. We were 15 minutes late. 15 دقیقه دیر کردیم. Okay? Excuse me. وقتی که بچه ها این خیلی مهمه، وقتی که میخواین توجه کسی رو به خودتون جلب بکنید میگین excuse me. خب پس من دارم تو خیابان راه میرم، یه کسی جلوی مسیر منو بلوک کرده، وایستاده، نمیتونم رد شم، میگم excuse me. هی نگین I'm sorry. هر جای استفاده نمیشه. حتی مثلا کشوری مثل کانادا اینقدر I'm sorry توش زیاد استفاده شده که یک قانونی گذاشته بودن که کسی دیگه استفاده نکنه از I'm sorry. خب پس توجه کسی رو میخوای جلب بکنی، میخوای بگی ساعت چنده؟ Excuse me, what is the time? Right? یا اگر کسی کار خطایی انجام بده، مثلا به کسی بزنی اشتباهی، میگی oh I'm sorry. Okay? I'm sorry. خب یک چیز دیگه به خصوص تو ترکیه استفاده میشه، به جای excuse me pardon هست. Pardon me انگلیسی استفاده میشه، ولی خیلی جالبه که تو ترکیه به جای اینکه بگن excuse me میگه pardon. اوکی؟ پس pardon me همون excuse me ولی فرماله و خیلی مؤدبه. pardon me. خب مثلا یه کسی حرف بد میزنه یا مثلا میخواد بگه ببخشید من اینقدر رک اینو میگم، میخواد مثلا یک حالا حرف رکیکی بزنه، بعد در این حال میخواد عذرخواهی بکنه، میگه ببخشید فلان. خب میگه pardon my French. خیلی جالبه نه؟ میگه pardon my French، انگار زبان فرانسه حالا میخواد بگه خیلی رک صحبت میکنن و اینها. خب پس French اینجا pardon my French کلن اصطلاحه و یعنی اینکه ببخشید من اینقدر رک حرف میزنم، این حرف زشت رو میخوام بگم. اوکی؟ pardon my French. بعد حرف زدن من رو، رک حرف زدن من و رکیک حرف زدن من رو ببخشید. مثلا Do you have blank? I have an appointment. وقت گرفتم. At 10 o'clock. And I really want to get there. میخوام به موقع برسم. Get there برسم. Arrive. Get there. Right? I ran for the bus. دنبال اتوبوس دویدم که بهش برسم. I ran for the bus. To run for presidency. این چیه؟ To run for presidency یعنی دنبال ریاست جمهوری بودن. منظورش اینه که کاندید شدن. To become candidate. رقابت کردن برای جایگاه ریاست جمهوری میشه to run for presidency. دقت کردین؟ خب I got up very early. بیدار شدم، بلند شدم. فرق get up با awake چیه؟ awake چشماتو باز میکنی. I'm awake. وقتی از جات بلند میشی I got up very early so that I could blank. Getting ready. Okay? آماده شدن هم که اینجا داریم. خب درسمون باشه تا اول تمرین 1/4.